گاهی وقتا ما اونها رو در معرض خطری میذاریم، با آدم‌هایی تنهاشون میذاریم که متاسفانه درگیر سوء استفاده میشن، از اونها بهره برداری جنسی میشه و متاسفانه به همه زندگیشون آسیب میزنه. این اتفاقی نیستش که در لحظه رخ بده و فراموش بشه. یک عمر اون بچه این تعرض رو با خودش حمل میکنه و سبب این میشه که خیلی از تجربیات لذت بخش زندگیش رو از دست بده. چرا؟ چون در دوران کودکی یا نوجوانی توسط آدم‌هایی که ما به عنوان والدین به اونها اعتماد داشتیم و در کانون خانوادگی خودمون راهشون دادیم و یا در دایره دوستان و عزیزان ما بودن، باعث میشه که اون فرزند ما آسیب ببینه و چون هیچ آگاهی نسبت به اون حریم شخصی خودش نداره و میگم ما متعصبانه و متاسفانه این صحبت‌ها رو همیشه قبیح میدونیم. اگر این مسائل رو برای فرزندمون تشریح بکنیم، روش تو روی ما باز میشه، حریم و حرمتمون از بین میره که این کاملا نادرست و غلطه. شما حتما باید راجع به عادت ماهانه، راجع به ترشحاتی که داره یک پسر، راجع به امیال جنسی، راجع به ناحیه‌های خصوصی و نوع ارتباط، نوع لمس شدن، نوع صحبت کردن آدم‌های دیگه با فرزندتون به اونها آگاهی بدید تا از خطرات احتمالی اونها رو در امان بذارید. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری هستم. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط و آسیب‌های اجتماعی که بین انسان‌ها رخ میده رو میپردازیم و بررسی میکنیم. امیدوار هستم که از مطالب استفاده بکنید، اونها رو با عزیزان و دوستانتون به اشتراک بگذارید. ما به صورت منظم یک شب در میون رأس ساعت 9 شب ویدیوهای جدید رو براتون بارگذاری میکنیم. امیدوار هستم که ویدیوهای قبلی رو هم ببینید، چون تقریبا اکثر مواردی که خدمتتون عرض میکنم مرتبط میشه به اپیزود قبلش. پس خواهش میکنم که هیچ کدوم از اپیزودها رو از دست ندید و همچنان همراه ما باشید. سپاسگزارم. خب، در ادامه اپیزود گذشته در رابطه با دورانی صحبت کردیم که من اسمش رو میذارم دوران سرکشی. طبیعتاً در بین نوجوانها شرایطی همیشه وجود داره که ما ازشون درک متقابلی در اون لحظه نداریم، با توجه به اینکه خودمون همون دوران رو تجربه کردیم اما به دست فراموشی سپردیم. یعنی انقدر عجله داشتیم که بزرگ بشیم که فراموش کردیم که چه دغدغه‌هایی و یا چه مسائل و مشکلاتی رو در اون دوران خودمون سپری کردیم. حالا امروز فرزند ما درگیر اونها میشه. خب، من راجع به خیلی از مسائل سعی میکنم سربسته صحبت بکنم و خیلی عریان و عیان حرف نزنم، چون طبیعتاً خیلی مسائل رو میشه به صورت خیلی باز صحبت کرد، اما با توجه به اینکه مخاطب من ممکنه حالا خانم باشه یا آقا باشه یا در هر شرایطی، ترجیح میدم که رعایت ادب رو حفظ بکنم و خیلی مسائل رو باز نکنم. اما گاهی وقتا مجبور هستم که یه سری مسائل رو شفافتر خدمتتون بیان بکنم. خب، ما در نظر باید بگیریم که زمانی که یک بچه‌ای در حقیقت به دوران نوجوانی خودش میرسه، خیلی نیاز داره که دیده بشه، خیلی نیاز داره که بهش اهمیت داده بشه، خیلی نیاز داره که کاری که انجام میده مورد تحسین واقع بشه. خب، خیلی وقتا ما این کار رو در حق فرزندانمون میکنیم، گاهی وقتا هم نه، برعکس با اونها برخوردهای نامناسبی میکنیم، تو ذوقشون میزنیم و اون هنر و استعدادشون رو کور میکنیم. خب، این رفتار ناشایسته ما سبب این میشه که دچار یک سرخوردگی بشه، اعتماد به نفسش رو از دست بده، اون حس هیجانی که برای کشف و شهود داره یا برای کارهایی که از توانش خورده خارجه و اینکه خودش رو بخواد به چالش بکشه تا به شما ثابت بکنه، همه اینها رو در وجود اون بچه سرکوب میکنیم و باعث میشیم که این آدم یواش یواش درگیر عقده‌هایی بشه که متاسفانه به اون سرکشی، به اون نافرمانی
و یا به اون کجروی اون رو هدایت میکنه و به سمتش سوق میده. خواسته یا ناخواسته بدون اینکه متوجه باشیم یک رفتار نامناسب باعث میشه که تمام اون قدرت، توانمندی، استعداد و هنری که در بین اون فرزند وجود داره از بین بره و اون رو جایگزین میکنه با یک خشم فرو خورده. چون خیلی وقتا فرزندان زورشون به والدینشون و به بزرگتراشون نمیرسه و درگیر یک خشم فرو خورده‌ای میشن که باعث میشه در آینده یک انسان عصبی، پرخاشگر و نامتعادل باشه. خب وقتی که ما اهمیت ندیم به نوع اتفاقی که داره در زندگی اون بچه میفته، اون وقت نمیتونیم توقع داشته باشیم که در آینده یک جوان سالم رو به جامعه تحویل بدیم. طبیعتاً اون هم وقتی که یه مقدار بزرگتر میشه سعی میکنه کارهای پر ریسکی انجام بده، کارهای پرخطر انجام بده، چیزهای عجیب و غریبی رو تجربه بکنه و خودش رو در معرض خطرات بیشمار قرار بده. خب این یه نکته از بخشی هستش که والدین در حقیقت بی‌توجهی میکنن به اون نوجوان و باعث میشن که دچار انحرافات شخصیتی بشه. گاهی وقتا با صحبت نکردن با اونها و راهنمایی نکردنشون نسبت به شرایطی که داره بر جسم، روح و روانشون اتفاق میفته، اون آدم رو، اون بچه رو داریم گمراه میکنیم و خوب و بد رو براش معنی نمی کنیم، محدودیت براش قائل نمیشیم. ممکنه یه گاهی وقتا ما اونها رو انقدر باز بذاریم که از یک سمت دیگه بیفتن. ممکنه یه وقت هم انقدر اونها رو محدود بکنیم که دنبال کشف و شهود بیفتن. یک چرخه باید کاملا مبتنی بر تعادل باشه تا درست عملکرد کنه، درست بگرده و صحیح و سلامت به سرمنزل مقصودش برسه. اما گاهی وقتا میگم ما با بی‌تفاوتی یا با اهمیت دادنهای متعصبانه بیمورد باعث میشیم که این فرزند درگیر اختلالات بسیار زیادی بشه. گاهی وقتا وقتی که میبینید نوجوانتون سرش تو لاک خودشه، هرگز باهاش صحبت نمی کنید که بگید آقا چه مشکلی داری؟ از چه موضوعی رنج میبری؟ و یا اونقدر آگاهش نمی کنیم که اگر در یک شرایطی قرار گرفت چگونه از ذهنش و جسمش مراقبت بکنه. گاهی وقتا ما اونها رو در معرض خطری میذاریم، با آدمهایی تنهاشون میذاریم که متاسفانه درگیر سوء استفاده میشن، از اونها بهره برداری جنسی میشه و متاسفانه به همه زندگیشون آسیب میزنه. این اتفاقی نیستش که در لحظه رخ بده و فراموش بشه. یک عمر اون بچه این تعرض رو با خودش حمل میکنه و سبب این میشه که خیلی از تجربیات لذت بخش زندگیش رو از دست بده. چرا؟ چون در دوران کودکی یا نوجوانی توسط آدم‌هایی که ما به عنوان والدین به اونها اعتماد داشتیم و در کانون خانوادگی خودمون راهشون دادیم و یا در دایره دوستان و عزیزان ما بودن، باعث میشه که اون فرزند ما آسیب ببینه و چون هیچ آگاهی نسبت به اون حریم شخصی خودش نداره و میگم ما متعصبانه و متاسفانه این صحبت‌ها رو همیشه قبیح میدونیم. اگر این مسائل رو برای فرزندمون تشریح بکنیم روش تو روی ما باز میشه، حریم و حرمتمون از بین میره که این کاملا نادرست و غلطه. شما حتما باید راجع به عادت ماهانه، راجع به ترشحاتی که داره یک پسر، راجع به امیال جنسی، راجع به ناحیه‌های خصوصی و نوع ارتباط، نوع لمس شدن، نوع صحبت کردن آدم‌های دیگه با فرزندتون به اونها آگاهی بدید تا از خطرات احتمالی اونها رو در امان بذارید. خب زمانی که اگر یک فرزند شما درگیر یک عارضه این چنینی بشه، اون وقته که دیگه شما نمیدونید که چه اتفاقی در درون اون افتاده که امروز با شما پرخاشگرانه رفتار میکنه و یا سر به لاک خودش برده در سکوت و انزواه. یعنی هیچ وقت ما توجه نمی کنیم که فرزندانمون با چه شرایط اسفناکی دارن دست و پنجه نرم میکنن. از اون جایی که خودمون سرگرم مشغولیات خودمون هستیم، سرگرمی های خودمون رو داریم، مشکلات و دعواهای خودمون رو داریم و همه اینها در کنار هم
دیگه فراموش میکنیم که اون فرزند ما هم حقی داره. گاهی وقتا با اضافه کردن مشکلات خودمون به مشکلات اونها، با جنگ و دعواهایی که در رابطه‌مون وجود داره، در نوع بی‌تفاوتی نسبت به شریک زندگیمون و یا با خیانت‌های پنهان و آشکاری که انجام میدیم، فرزندانمون رو در مرحله قرار میدیم که دچار سرگشتگی و سرخوردگی میشن و هر کدومشون به نوعی و به سبک خودشون اعتراض خودشون رو ابراز میکنن. یکی با چرخه خشونت، یکی با سرخوردگی و سکوت. خب اتفاقی که داره در بین نوجوانهای ما میفته، گاهی وقتا ما ازش غافل‌تر هستیم. وقتی که یک نوجوان به دوران بلوغش میرسه، خب طبیعتاً در جسمش یک سری در حقیقت تغییرات رو احساس میکنه، شروع میکنه به رشد کردن، شروع میکنه به ترشح در حقیقت آدرنالین، ترشحات در حقیقت هورمونی و شروع میکنه به کشف بدن خودش. یعنی چیزی که تا امروز براش ناشناخته بوده رو میخواد کشف بکنه و ببینه که چه چیزی هست و اینها چجوریه و شروع میکنه به شناختن بدن جدیدش. خب طبیعتا دختر خانم ها شرایط خودشون رو دارن، آقا پسرها همینطور. ممکنه به سادگی تحریک بشن، به سادگی ترشحات خاصی داشته باشن و خب توجه نمی کنیم که اینها باید یک آموزشی دیده باشن که بدونن چجوری اون شهوت خودشون و یا اون تغییرشون رو کنترل بکنن و شرایطشون رو بپذیرن. وقتی که با یک موجود ناشناخته در درونشون تنهاشون میگذاریم، اون وقت اون هیولا ممکنه بی‌پروا بخواد اونها رو به سمت تجربیات خطرناک در سنین پایین بکشه. طبیعتاً از غریزه‌شون پیروی میکنن و دوست دارن که لذت‌ها رو به صورت کامل تجربه بکنن. اون وقته که باز هم اونها در معرض خطرهای بیشماری هستند. چرا؟ چون آگاهی و آموزش درستی ندیدن. از موارد مراقبتی استفاده نمی کنن. ممکنه درگیر بارداری بشن، درگیر بیماری های مقاربتی بشن، درگیر آرزه‌های روحی و جسمی و روانی بشن و خب طبیعتاً وقتی که بخش اول موضوع که انقدر ساده است رو با شما در میون نمیگذارن، وقتی که به این داستان‌های خطرناک میرسن، طبیعتاً این رو بیشتر از شما پنهان میکنن و با یک چرخه معیوب شروع میکنن به جلو رفتن و گاهی وقتا برای اینکه بتونن از شر اون اتفاق راحت بشن، کارهای بدتر و بیشتری میکنن. پس ببینیم زمانی که ما میایم یک فرزندی رو در یک شرایط نامطلوب قرار میدیم، بهش توجه نمی کنیم، بهش آگاهی نمیدیم، اون رو مورد تشویق و تحسین قرار نمیدیم، اون فرزند دچار یک حالتی میشه که خودش برای خودش شروع میکنه به خلق اتفاقات. اون وقت این چرخه نامتعادلی که برای خودش به وجود میاره، اون رو به سرعت در سراشیبی سقوط قرار میده و دائما هر چقدر که جلو میره با آسیب‌ها و تروماهای بیشتری برخورد میکنه و لطمات و صدمات بیشتری رو خواهد دید. با توجه به شرایطی که عرض کردم خدمتتون، وظیفه ما به عنوان والدین دو نکته بسیار اساسیه. نکته اول این هست که فرزندانمون رو از چالش‌ها و اون درگیری‌هایی که خودمون در زندگی مشترک با همسر و همراهمون داریم رو یک جوری مدیریت بکنیم و از اون حالتی که ممکنه تنش رو برای اونها زیاد بکنه سعی کنیم اونها رو دور بکنیم. گاهی وقتا مخصوصاً خانوم‌ها بر این اعتقاد هستن که من همه شرایط رو تحمل میکنم تا کانون گرم خانوادگیم رو برای فرزندم حفظ بکنم، اما نمیدونن که گاهی وقتا همین اتفاق باعث میشه که آسیب بیشتری رو اون فرزندان متحمل بشن. یعنی جدا شدن شما یک آسیبه، اما ادامه دادنتون با چالش ها و درگیری های هر روزه هزار آسیب. من توصیه نمی کنم که آدم ها با توجه به شرایطی که دارن شروع کنن به جدا شدن از همدیگه، به ناسازگاری کردن، اما وقتی که یک زندگی به بنبست میخوره چندین و چند بار شما فرصت جبران رو میتونید به همدیگه بدید، ولی وقتی که دیدید این موضوع اثر نداره پس ادامه دادنش هم اشتباهه.
امیدوار هستم که درگیر این داستان ها نباشید، مراقب فرزندان و روح و روان اونها باشید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.